سلام خدمت همراهان عزیز. یک تبلت سامسونگ تب آ با مشکل رایج FRP به ما مراجعه کرده که متاسفانه در حین زدن FRP سیستم با مشکل مواجه شد و گوشی با ارور هایجک مواجه شد. بعد معمولا گوشی که با ارور هایجک مواجه میشه یا باید رام گوشی رو عوض کنی یا اینکه آن هایجکش کنی گوشی رو که از اون حالت بیاد بیرون. ما این تبلت رو هایجکش کردیم و اومد از اون حالت بیرون و میخوام مراحل آموزش این کار رو بهتون نشون بدم. بریم که فیلم رو با هم ببینیم. همونطور که مشاهده میکنید اینم ارور هایجک هسته که پیش بالا نمیاد. با این برنامه FRP هایجک ارور گوشی رو بر میداریم ما و بریم ادامه مراحل رو ببینیم. اینم که سامسونگ لوگوش بالا اومد دیگه و تبلت هم که هیچ مشکلی نداره و راه اندازی میشه. FRPش هم انجام شد. اینم از اتمام مراحل که دیگه تبلت بالا اومد و هیچ ایرادی هم نداره. اینم از اتمام کار که تبلت سریع سالم بالا اومد، هیچ مشکلی هم نداره. ممنون از همراهان عزیز.